سلام، من مهرداد هستم. شما دارید کانال شف فیکو نگاه میکنید. امروز میخوایم با همدیگه مرغ با سس سیر و خامه رو درست بکنیم که یه غذای خیلی خوشمزه و خیلی خوش‌طعمه. امیدوارم که درستش بکنید و لذت ببرید. بریم سراغ مواد اولیه‌مون. خب بریم سراغ مواد اولیه‌مون. مواد اولیه‌مون تقریبا توی همه خونه ها پیدا میشه. فقط ممکنه پنیر پارمسانش رو نداشته باشید که اونم دیگه تو همه فروشگاه ها هستش. من اینجا سینه مرغ رو دارم که از سینه مرغ استفاده بکنید که تایم پختش سریع‌تره. آب مرغ دارم که اگه آب مرغ نداشتید مشکلی نداره، میتونید از استاک مرغ استفاده بکنید. خامه، آرد سفید که جایگزین آرد سفید میتونید از آرد سوخاری هم استفاده بکنید، ولی من آرد سفید رو ترجیح میدم. پودر سیر، پودر زنجبیل، فلفل سیاه، پیازایی که از قبل نگینی خورد شدن به همراه سیرای ساتوری و پنیر پارمسان. یه خورده روغن زیتون دارم به همراه روغن مایع آفتابگردان و نمک. بریم ببینیم با این ترکیب میتونیم چیکار بکنیم. یه غذاییه که مطمئناً دوستش خواهید داشت. خب با سینه مرغمون شروع میکنیم. سینه مرغمو میخوام به 4 تا قسمت تقسیمش بکنم، ولی 4 تا قسمت پهن. بریم که مزه‌دارشون بکنیم با ادویه هایی که داریم. سینه مرغمونو با چه ادویه هایی طعمدار بکنیم. اینجا پودر سیر داریم، پودر زنجبیل داریم به اضافه فلفل سیاه و نمک. اول از همه پودر زنجبیل رو به سینه مرغ اضافه میکنم. همه جای گوشتم که قشنگ طعمدار شد داخل یخچال میذاریمش تا 1 ساعت استراحت بکنه و همه طعما رو قشنگ به خودش بگیره. خب مرغامون مزه‌دار شدن. الان نوبت اینه که داخل آرد بزنمشون. دقت داشته باشید این مرغمون حالت مرغ سوخاری نداره، نمیخواد تو آرد پولکیش کنید. همینی که اینور و اونورش رو داخل آرد بزنید کافیه. میریم که داخل روغن سرخشون بکنیم. بریم روی گاز. خب تابم و روغن ریختم گذاشتم داغ شد. مرغامون رو داخلش میخوایم سرخ بکنیم در حدی که مرغامون نیم پخت بشه، چون پختش 2 مرحله‌ایه و یه خورده شکل و شمایل خوبی به خودش بگیره. خب مرغامون به اندازه‌ای که می‌خواستیم سرخ شدن. الان دیگه وقتشه که برشون داریم. مقدار سرخ شدن مرغ رو ببینیم با هم. همینقدر کافیه. رنگ مرغامون یه خورده طلایی شد. مرغامون رو ور می‌داریم. دقت داشته باشید که تابه رو نشورید، تابه رو نگه دارید که می‌خوایم ادامه سسمون رو تو این تابه که طعم جادویی مرغ توشه درست بکنیم. خب دوستان میخوایم الان سسمون رو درست بکنیم. مایتابه هم که همون مایتابه‌ایه که مرغا رو توش سرخ کردم. اول میام پیاز رو بهش اضافه میکنم.
اینم از روغن زیتون. خب پیازامون سرخ شد، سیرای ساتوریمون رو بهش اضافه میکنیم. یه تفت که خورد آب مرغ رو میریزیم داخل تابمون. خب تا آب مرغمون به جوش بیاد، خامه رو که از قبل گذاشتم داخل محیط، همدمای محیط شده، توش یه مقدار آب مرغ اضافه میکنم که یه خورده رقیق تر بشه. یادتون باشه که خامه رو هیچ موقع از یخچال در نیارید به غذای داغ اضافه کنید، خامه‌تون میبره. یه خورده خامه‌مو هم میزنم، یه ذره آب مرغ، خب خامه‌تون رو انقدر همش بزنید تا یه دست بشه. یه دست که شد به تابمون اضافهش میکنیم. آب مرغم هم دیگه تقریبا جوش اومده. الان وقتشه که خاممون رو اضافه بکنیم. خب خاممون هم که اضافه کردیم به جوش اومد. الان وقتشه که پنیر پارمسان رو با یکم فلفل سیاه بهش اضافه کنیم. یادتون نرفته که مرغامون آرد داشت. پس مرغامونو که به این سسمون الان میخوام اضافه کنم، خودش باعث میشه یه خورده سسمون غلیظ‌ترم میشه. به اون قوامی که مد نظرمونه که رسید، آماده است که سروش بکنیم. شعله گازتونم ملایم بکنید، بذارید قشنگ مزه ها با هم دیگه ترکیب بشن. خب دوستان غذامون آماده شده، الان میخوایم سروش بکنیم. برم بیارمش. خب اینم از مرغ ما با سس سیر و خامه. امیدوارم که درستش بکنید و لذت ببرید. حتما بهتون پیشنهاد میکنم، طعمش فوق‌العاده است، حتما امتحانش بکنید. یادتون نره که ما به حمایت های شما احتیاج داریم. شما باید چجوری ما رو حمایت بکنید؟ با زدن دکمه سابسکرایب، زدن زنگوله که ویدیوهای جدید واسهتون بیاد، لایک و کامنت زیر ویدیوها، و اگه دوست داشتید ویدیوها رو شیر کنید. یادتون نره که مثل همیشه خیلی دوستتون دارم. خدا نگهدار.